همی دودرمو میگم آخی در یان نو که که آمده خونه کدایه ایچیگو پایه در تگمی بود برون همی وقتی توی آخی روزی افتواق دایا بود هوای خشرود توی نمیکنی که بخیزیم بیایم ای در در نیلوی چال قدر رهی دور و دروز ای کی میرسیم ماما ها والله بای بچم هم یک دگونه دیگر داشتم هوایشم شو کرده مرا که شو میتی ماما ای تو را شو بودم ها ماما مایلی شو میتم تا وز ای قاق توقت که یا مصفید بیام خودم بگیرم نویرش تو را میتم با شما بلیط های ارزان لازم باشد با واتساپ اویاکاس شاهنازه زنگ بزنید بلیط های ارزان و باورناک است این بچه با تلفنش نبرده یک ساعت چی زنگ میزنم تلفنش نمیبرده اما فقط ایروی همین ما گاب میشتم از رئیسم میبینم ما دایی چی میگم اوه دل شده دل شد اوه چو سری وقت نمیبینی کجا میگردی ها ساعت چی زنگ میزنم تلفن نمیبرداری سلام سوزی چطور کجا میگردی ها ساعت دروسی ما ترا زنگ میزنم تلفن رو نمیبرداری ای رئیسم میکشته میفهمی رئیسم میکشته چی دا تلفن دادری ماشین بود چی نبردشون سویتافور بود با همین راه پروبکا بود روسی گفت دیگه همین تو رئیسم فیلش نمیدونی باید نمیفهمم سویتافور نمیفهمم مرا میدونی که مرا بازار سلطان کبیر روی کرد ما کفیل واردم فانا شریمون کرده سر تو برای همین بروخ اومدی برای همین بروخ اومدم بچه‌ش باید زنگ بتیا دیر کدام یک مینوت دیر کدام یک شپلق دادر که زد در بیرون کو ای چشم میس کرا پرید ای وای من که زدت چه نمیزنه از یک نمیدونم هولیت چی میشه ای بچا ای اگه میزنه ترس اون دیگه نخوام بزنم بعد تر دیده سودا کم در نیم کلاجون زده تا ما بوزباله که اصلا مرا زده نمیتونه فعلا سر نمیدونی فعلا رئیس همین زد من میفرورم چیزش دیگه نخوام بزنم ام تر زد دوزیا چخه بزنه چخه رو منو میبینی سرخه چخه بزنه خیلی نصیب داره همین تو من قبل نشدم انا رئیس تو میدونی رئیس با خب خوش کردی همیشه بس بریم ده بس آوردم خفه رو آوردم دوانه چی واس سر کدگم کورایو کیرا سودایس آوردم ها صدیق آوردم ام خناسرینی ندارم کی سرم وایرون نمیدونم باور کنی نمیدونم چیکار کنم ای کدومی کار سر کنم نمیدونم مالی خیلی بختم زنگ میزنم از گودا کسر کنم خب مالش خوب نظر رئیس سوزه تینجه نظر رئیس ما هم یک سودای سا گرفتم آوردم راه ده ما سودای سا تو چی باید قدر میکنی؟ شرطه که ما ده مینوت تا 15 بار زنگ زدیم تو تلفن جواب نمیدی آخه چی کدام سویتافورو بیسور سویتافور ده تو چی کار داری؟ تو بر وقت باید بیومدی آخه رئیس بخش کم تا دیر کده ما همین گفتم کو راه ده بده ماشین کم من گوش کو واز همین تانی مامین کو یگان گاب نمیبردار از سرم بفهمی عصبان پای خراب شدگیه 10 بار من زنگ زدگیم دیگه چی بزنم زنگی ما جواب نمیدی آخه تلفن دادری ماشین تلفن دادری ماشین همین عصبا را پای وایرون کردیم پرت شما همه میبخشی رئیس با دیگه ما یگی کودکو دا قمپن شکلات میخری میخری ماله رحمت رئیس پول دادم ما اشتنی تو بخشیدم میگم امی رئیسا دیگه نمیزنم السلام علیکم و رحمت الله و برکاته دوستان عزیز عین حال ما در شهر مکه قرار داریم بسیاری میپرسند که شما با کدام شرکت رفتین ما با شرکت زمزم عمره تشریف آوردیم البته که زمزم عمره اینا دوستان شما مخوشی بله شما انا راستیگه ما یک دو روزی در همین مکه مکرمه قرار داریم خدا نصیب کن پگاه مدینه منوره میریم راستیگه جای خوش هم دیدیم اینه چه که شما دیده ایستادین و 3 وقت خوراک هم داشته و با تمام زیارت‌ها میگیرن میبرن مکه مدینه میبرن طایف میبرن انا کوه نور با همین که جایی تاریخی که تماشا داره همین
مکه زیارت همه جا میبرم تمام زیارتگاه تمام زیارتگاه ها رو میبرم و نگفتم من برادر عزیز که اگر شما 4 نفر باشین ماشین مایده خطی میگردونتون اگر شما بسیاری اولوی یا که خی ای مسکو میوین ای ازبکستان میوین ای جایی که میوین همینجا دا که مهمون کشیدین همه طرف افاتوبوسا در خدمت شما مقصد که تمام طلبات زمانه دا جوابگو همه ایروپور رفته استریچت میکنن با وقتی رفتن با گسیل میکنن ای جده شما را البته ماشینا انتظار اومده ای جده میگیرن میورن تو روز خونه خدا عمره میکنین زمزم عمره در خدمت شما برادر عزیز این شرکت از مسکو و تشکند میاد به فکر من هو از مسکو از تشکند همین نمبر رقم تلفنشون هست زنگ بزنین مصلحت کنین و بسیار برادرها خوراکای اجاره خورده که نمیتونن مقصد زنگ بزنن میتونن که یه وقت خوراک بگیرن موندگیشا وای کنن خودشون بگیرن بیارن همه خوب یک همین گپی تاجیکانه یا بوزه کم میکشین مای درایزا میکنی گوش بیرون میکنی میاری انا میگه جای هم خیلی یا که یعنی خیلی که اصلا دیدی اینو آوردگن یعنی اصل میگیری یا بریده گوشت یک خردای زمزم خلاص یک کنیم سوتکه چی نمیخری دیگه یا گفتم اومدن این شرکت زمزم عمره خیلی شرکت کار و فعالیت میکنه بله در خدمت شما مرحمت زنگ بزنید البته جوان مردای تاجیکی خمون کار و فعالیت میکنن شما دا جواب میتین با لهجه تاجیکی صحبت میکنن البته هم مراحلش شما دا نشان میتن شما اولش خدا آخرش خدا عذاب نمیکشید خدا یار و مددگارتان در کجای باشد نباشد سربلند باشد دعا میکنیم که خداوند بزرگ همه ما مسلمانان را به خانه زیباش و مهمانی دعوت کنه دعا کنیم آمین اللهم ربنا آتنا فی الدنیا حسنه و فی الاخرة حسنة و قنا عذاب النار. الله اکبر. شرکت زمزم عمره در خدمت شماست.